با وجودی که این پنجره کالر افکس تو نگاه اول ممکنه خیلی عجیب غریب و پیچیده به نظر بیاد، واقعا اینطوری نیست و خیلی خیلی ساده است. دونه های نوت هایی که شما اینجا دارید مثل دونه های لگو هن که میتونید باش ساختمون های پیچیده بسازید. اولین نوتی که من اینجا، اولین گروهی که من در واقع براتون توضیح میدم، این گروه اکسپوژر ها هستن. ما توی نوت هایی که اینجا داریم میتونیم اونها رو به 10 تا گروه مختلف طبقه بندی کنیم که من اینجا این طبقه بندی رو تقریبا انجام دادم. شاید بد نبود اگر خود اپل هم این کار میکرد و اینها رو توی یه سری گروه قرار میداد، اما خب حالا که اینطور نیست من براتون میگم که اینها چجوری طبقه بندی میشن و چه کاربورد هایی دارن. خب از اکسپوژر، گین و گاما شروع میکنیم. شما قبلا توی پرایمری و سکندری دیدین گین همون هایلایت شماست، اگر بخواید میتونید گین رو بالا ببرید یا پایین بیارید. اگر خواستید به صورت جداگانه برای سبز، قرمز یا آبی میتونید این کار بکنید. گاما میتون های شما هم خاکستری های شما، دقیقا همین کار رو میتونید برای اونها انجام بدید. و لیفت سایه های شما. اما اکسپوژر تمام تصویر رو با هم روشن یا تیره میکنه. من چون انتخابش نکرده بودم خیلی مشخص نبود. حالا اینجا میتونیم با هم ببینیم، شما میبینید که کل تصویر رو تیره یا روشن میکنه. تقریبا میشه گفت ترکیبی از هر سه تا نود گاما، گین و لیفته. کورو رو قبلا دیدیم، دقیقا همین چیزی که اینجا داشتیم، با این اختلاف که این کوروی که ما اینجا داریم فقط کورو لوماست، یعنی ما اینجا یک لوما کورو داریم، مگر اینکه یک کار خاصی انجام بدیم که اون رو حتما خدمتتون میگم. کورو ما توی شرایط عادی همونطور که شما میبینید اگه من روش دابل کلیک بکنم یه همچون کاری انجام میده، این همون کوروی که اونجا بود و همون چیزی که ما توی فتوشاپ هم داشتیم. هیو ما برای شیفت کردن هیومون هست، برای اینکه هیومون رو تغییر بدیم. شما اینجا میبینید که رنگ من میچرخه و رنگ هام جابجا میشن. برای اصلاح کردن تصاویری که یه مقدار با هم شیفت شده رنگشون فوق‌العاده خوبه، علل خصوص برای شرایطی که دوربین شما آفست داره هیوش، به این معنا که دوربین های معمولی حتی دوربین های خیلی حرفه‌ای هم همینطور هستن، تا حدودی آفست داره هیوشون. مثلا قرمز ها رو یه مقدار نارنجی تر میگیرن، زرد ها رو یه مقدار قرمز تر میگیرن، یه مقدار کوچیکی اونها آفست دارن که شما میتونید با یه تغییر خیلی کوچیک از اینجا اون رو اصلاح بکنید. سچوریشن شما همونطور که حتما باش آشنا هستید میتونید غلظت رنگ رو باش کم یا زیاد بکنید. و اسکیل RGB شما کار خیلی جالبی انجام میده، اندازه پراکندگی RGB شما رو زیاد یا کم میکنه، انگار دقیقا بزرگ یا کوچیکش بکنید. همون فرآیندی که ما تو فتوشاپ حالا یا نرم افزارهای دیگه به عنوان اسکیل داریم یا تو خود مثلا فاینال کات. طبیعتا ممکنه شما به نظرتون برسه که خب این که داره اینا رو زیاد و کم میکنه کنتراست تصویر کم یا زیاد میشه، میشه اینجوری هم برداشت کرد. اما زمانی که شما تصویرتون خیلی اوور شده، یعنی از حد تلویزیون خارج شده از صفر تا صد، شما با یه نود ساده و با چند تا کلیک خیلی راحت میتونید اون رو درست و اصلاح بکنید و نیاز به کار پیچیده تری ندارید. این یکی از کاربردهاش اسکیل RGB، کاربردهای خیلی زیادی داره. بلور شما و شارپنتون دقیقا برعکس هم عمل میکنن، بلار تصویر رو تار میکنه، شارپن تصویر رو شارپ میکنه. از شارپن حتی المقدور اگه قرار کارتون توی تلویزیون پخش بشه با احتیاط استفاده بکنید. خطوط خیلی ریزی که شارپن ایجاد میکنه خیلی وقتا فلیکر میکنن توی تلویزیون، به خاطر همین یه مقدار با ملایمت باش برخورد بکنید. ترنسلیت شما برای جابجا کردن تصویر، اگر شما بخواید توی محور عرض یا طول تصویر رو جابجا بکنید، اگر من روش دابل کلیک بکنم البته یه مشکلی الان هست. خیلی واضح نیست ولی خب در هر صورت این من فکر کنم یه دونه از این نوت ها رو من روش دابل کلیک کردم که الان لاک شده روی اون.
اگر بتونم پیداش بکنم. استرچ شما در واقع اسکیل تصویرتونه، اگر بخواید تصویر رو توی عرض بزرگ بکنید یا کوچیکتر از حد معمول انجام بدید کوچیکترش بکنید، و توی طول همینطور کوچیکتر یا بزرگتر. ترنسلیت برای جابجا کردنشه. حالا اگر اعمال بشه این نود میتونیم با هم ببینیم. چرا کار نمیکنه؟ خیلی عجیبه برای من. خب یه نکته حتما داره که این ترنسلیت ما اینجا کار نمیکنه، علتش چیه؟ خب عجیبه، شاید من یه چیزی رو باید روشن کنم تا ترنسلیتمون کار بکنه، ولی توی خودآموز قبلی که من ازش استفاده کردم و کار میکرد. خب حالا توی درس بعد باز من یه نگاهی میندازم به این ترنسلیت، ببینم مشکلش چیه که کار میکنه. فیلم گرین ما به تصویر گرین اضافه میکنه، گرین ریداکشن ما دقیقا برعکسشه، گرین از تصویر کم میکنه. من اگر اینجا اینتنسیتی گرینمون رو یه خورده زیاد بکنم، مثلا 1، شما می‌بینید که خیلی شدتش واضح میشه، و گرین ریداکشن ما هم اگر بایپاسش بکنم شما می‌بینید که تصویر رو یه مقدار نرم‌تر می‌کنه و گرین هاش رو می‌گیره. خب این هم یه نگاه گذرا به چند تا از نودها. توی قسمت بعدی یه مثال عملی تری در مورد بعضی نودهای دیگه خواهیم زد.